این مردم غلط معرفی میکنن ما مردم، میگه یا علما را رد میکنن، مردم را قبول نداره، علما را قبول نداره. کی گفت قبول نداره؟ ما قبول داریم هر عالمه، علمای مجتهدین خب بگذار، محض یک عالمی که یک حدیثی رسول الله صلی الله علیه وسلم بر ما روایت میکنه قابل قدر و قابل احترام ماست، صفایش میگیریم کدرش میگذاریم. چرا که ما عقیده داریم که یا معصوم نیستن، خطا میشن، ما پیروی از خطایش نمیکنیم. آن چیزی که ثواب است، سند و دلیل از کتاب الله و سنت رسول الله داره، از کل دیر قبول داره، از یک نفر نه. چرا که از یکی را قبول کنیم از دیگر را قبول نکنیم؟ خود ترجیح بلا مرجح نه. چطور از این را قبول میکنی همون سند داره و از او که همون سند داره قبول نمیکنی؟ عجیب است. تو شده نمیتونه. جنجال ما سری نمیگه. پس که مردم ما میگن نه، یک نفر از یک نفر قبول میکنیم دیگر را نمیکنیم. قطعا ما حنفیستیم، فقط قول امام ابو حنیفه رحمه الله را قبول داریم، نه امام شافعی، نه احمد بن حنبل، نه امام مالک قبول نداریم. عذر میکنم که آب با آسیاب دشمن نریزانن، بیاین اتفاق کنن، به یکی از مذاهب سر بگذارن، عمل کنن، یقین کنن که کامیابی در مذاهب در یک مذهب واحد می باشه. یک گرفتن یک مذهب واحد، هرگاه به هر طرف بروی دیوانوار میشوی، ایران میمونی چی کنی؟ او را بکنی، این را بکنی. ما میگیم نه، هر عالم که سخنش قرین و پیوست به سند بود، دلیل بس قابل قبول. این مردم میگه یا علما را قبول نداره، اصل علما را قبول نداره و یک عالم قبول داره، 99 دیگر را قبول نداره. اما میگیم هر 100 عالم قبول داریم، خب لیکن فقط یک عقیده داریم که یا مثل پیغمبر و معصوم نیست، خطا میشه. جایی که خطا شده و دلیل صریح بالای خطایش موجود است، با احترام با تعظیم قولش هم میگذاریم. الله برش اجر داده، خب ما پیروی نمیکنیم. چقدر آسان گپ است. فهمیدیم خیلی آسان است. کی است که امیره نفهمه؟ بالکل میفهمه، امیره دوستی میفهمه که اینی گپ چطور است. ولی افسوس است که خود ما به ذهن خود در کار نمیندازیم، در بیرون آوازه دیگه رقم میشه. چقدر مردم برای ما میگه مولوی متوکل امام ابو حنیفه رحمه الله قبول نداره. الله اکبر. چی میگی؟ امام ابو حنیفه رحمه الله ربان از او که در سلسله پایین بیا خیلی در سلسله پایینش یک عالم که سخن بگویه، خب لیکن سند و دلیل از کتاب الله و سنت رسول الله داشته باشه، علی رأس و العین.